تو این ویدیو میخوایم با همدیگه آموزش یکی دیگه از ویدیوهای پلیلیست حروف انگلیسی موربردیو با همدیگه یاد بگیریم و اونم حرفی نیست به جز حرف وای. اگه اسمتون با وای و یه جورایی به فارسی شروع میشه اسمتون رو هم کامنت کنین و اینکه مرسی که با حمایت قشنگتون بهم انرژی میدین. بریم که ویدیو رو شروع کنیم. برای این بافت احتیاج داریم به تقریباً 200 عدد مهره پلاستیکی سایز 8، تقریباً 5 متر نخ ماهیگیری شماره 5، یک حلقه آویز و یک نخشین. برای شروع تقریباً 1.5 متر نخ جدا کنیم. 1 متر 1 متر و نیم. 4 تا دونه مهره برداریم و بندازیم داخل نختون. به این شکل چهارمی و یا همون آخری رو بیارین سر نختون، توی دستتون نگه دارین. به این صورت سر دیگه نخ رو به صورت مخالف وارد همین مهره کنین. به این شکل دو انتهای نخ رو همسر کنین و بکشین. به این صورت اولین خونمون که یه خونه 4 تایی هست تشکیل شد. برای خونه بعد 3 تا دونه مهره بردارین. یکیشو بندازین داخل این سر نخ، یکیشو داخل اون سر نخ. به این صورت سومی رو بندازین داخل یه سر نخ، فرقی نداره کدوم. و با سر دیگه نخ ببافین، همسر کنین و بعد بکشین. به این شکل دومی خونمون هم که یه خونه 4 تایی هست تشکیل شد. خونه بعد رو هم دوباره 3 تا دونه مهره بردارین. یکیش رو داخل این سر نخ بندازین، یکی رو داخل اون سر نخ و با سومی ببافین. به این شکل سومی رو بندازین داخل یه سر نختون، فرقی نداره کدوم. و با سومی ببافین، همسر کنین و بعد بکشین. اینم از سومین خونمون. برای بافت خونه بعد 4 تا دونه مهره بردارین بچه‌ها. 2 تاش رو بندازین داخل این سر نخ، یکیش رو داخل اون سر نخ. به این شکل بچه‌ها. و حالا چهارمی رو بندازین داخل یه سر نختون. فرقی نداره کدومو ببافین. محکم بکشین. به این شکل خونه چهارممون که یه خونه 5 تایی هست تشکیل شد. برای بافت خونه بعد دوباره 3 تا دونه مهره برمیدارین، یکیشو داخل این سر نخ میندازین، یکیشو داخل اون سر نخ و با سومی میبافین. به این شکل هم از پنجمی خونمون بچه‌ها این روتین این خونه رو دوباره دیگه تکرار کنیم. خیلی خوب بچه‌ها، به این شکل بعد از این خونه 5 تایی ما اینجا 3 تا دونه خونه 4 تایی داریم همین شکلی که می‌بینین و الان سر نخمون داخل این مهره هست. حالا بچه‌ها سر نخ ما داخل این مهره‌ای هست که بهتون نشون دادم. ما می‌خوایم الان چیکار کنیم؟ در ادامه بافت این دو تا سر نخ رو برسونیم به این مهره‌ای که الان واسهتون علامت گذاشتم. به این شکلی که الان بهتون میگم بچه‌ها. اول از این سر نختون که به این سمت چپ هست می‌خوایم اقدام کنیم. به این شکل بچه‌ها از این مسیری که بهتون میگم این نختون رو رد کنیم، از این مسیر مهره‌ای، از این مهره این 3 تا و در انتها این مهره. بچه به این شکل همونجوری که میبینین این سر نخ هم انتقال رفت به این مهره مورد نظرم. حالا میرم سراغ اون یکی سر نخم و از این مسیر مهره‌ای که بهتون میگم رد کنین تا برسین. ببینید ما الان اینجاییم
وارد این مهره، این و در انتها مهره مورد نظرمون میشیم. به این شکل بچه ها الان هر دو سر نخ ما انتقال یافت به این مهره‌ای که بهتون گفتم. به این شکل. حالا اینجا شروع میکنیم به بافت دوباره. 3 تا دونه مهره بردارین، یکیشو داخل این سر نخ، یکیشو داخل این سر نخ و با سومی ببافین. به این شکل و حالا همین روتین رو دوباره دیگه تکرار کنیم. خیلی خوب بچه ها، به این شکل همینجور که میبینین 2 تا دونه خونه دیگه رو هم بافتم. اینجا کار من تو این قسمت تموم شد. بعد نخم رو گره بزنم که بافتم باز نشه و دیگه محکم بشه. به این شکل که بچه ها الان یکی از سر نختون رو، من این سر نخم رو در نظر بگیرین، این رو از این مهره و این مهره رد میکنم تا برسه روبروی سر دیگه نخم. به این شکل بچه ها و حالا 2 سر نخ رو 3-4 تا دونه گره محکم میزنم. محکم بکشیم. خب بچه ها و من اینجا 3 تا دونه گره زدم. حالا همین نخ رو، یکی از سر نخ رو وارد مهره میکنین تا این گره یکم وارد مهره بشه، داخل بافتتون پیدا نباشه. میبینین رفت داخل این مهره. حالا میتونین 2 سر نخ رو یکم رد کنین بین کل کار، ولی لازم هم نیست. حالا اینجا 2 انتهای نخ رو بگیرین قیچی کنین و به این صورت این قسمت از وایمون تکمیل شد. حالا برین یه دونه دیگه به همین شکل ببافین و بیاین. خیلی خب بچه ها، میبینین من 2 تا تیکه وایم رو به این شکل بافتم. حالا وقت اینه که این 2 تا رو به هم وصل کنیم و اون ساختار سه‌بعدی رو تشکیل بدیم. اینجا تقریبا 2 متر دوباره نخ جدا کنین و اینجا بچه ها این آویز و حلقتون رو هم بیارین و ببینید بچه ها از یک سمت باید شروع کنین. نگاه کنین، من از این مهره شروع میکنم. این مهره رو میبینین، نختون رو بندازین داخل این مهره. خب حالا اینجا اگه این تیکه رو بندازین روی این تیکه که الان نخ داخلش هست، ببینین این مهرهش میشه کدوم مهره از این تیکه؟ میشه این دیگه. نگاه کنین، بذارین روش، بذارین روش، میشه دقیقاً این. الان این بچه ها اینجا یه سر نخ بالا داریم به سمت خارج بافت، یه سر نخ پایین به سمت بافت. داخل این پایینیه یه دونه مهره بندازین به این صورت و حالا اون یکی دیگه رو بیارین، این مهره مشابه همون که پیداش کردیم رو به این شکل نختون رو ازش رد کنین به این صورت. الان این اون مهره اضافه شده هست. حالا اینجا یه دونه مهره بردارین بندازین داخل یه سر نختون، فرقی نداره کدومو، با سر دیگه نخ ببافین. نخ جدیده، تا 3 تا خونه اول همسر کنین و بعد بکشین. ببین من بازش رو بهتون نشون بدم. به همچین شکلیه. این رو 2 تا تیکه رو بندازین روی هم. این اون 2 تا مهره اضافه شده به این شکله. حالا بچه در ادامه وارد یک روتین میشیم به این شکل که هی بعد بچرخین. الان ما این جهتیم، بیاین جهت
بعدی نخ سمت راست و چپ داریم که هر کدوم رو از مهرهای کناریشون رد میکنیم. به این شکل بچه‌ها. حالا اینجا هم یه دونه مهره بیارین و هم حلقه آویزتون رو و به ترتیب بندازین داخل نخ. اول من حلقه آویزم رو میندازم داخل نخم و بعد مهرم رو میندازم و یه دونه مهرم رو و با سر دیگه نخ میبافم. ببینید بچه ها اینجا این خونه تشکیل شد، حلقه آویزمون هم متصل شد و به این صورت. حالا در ادامه دوباره روتین همین خونه رو تکرار میکنیم به جز این حلقه آویز، به این صورته که نخ سمت راست و چپ رو ببینین این جهتیم، جهت رو بچرخونین، فرقی نداره، نخ سمت راست و چپ رو از مهرهای کناریش رد میکنیم و با یه مهره بافت میزنیم. اینجا از توی این حلقه هم رد کنین و بعد برین داخل مهره کناری. به این شکل. اینم از این خونه. حالا همین روند بافت رو بچه ها ادامه بدیم و تکمیل کنیم این قسمت رو دیگه. اگه نختون هم کوتاه شد حینش فکر نمی‌کنم اگه 2 متر بردارین کم بیاد، ولی کم اومده یا نه، ویدیو فلسفه اضافه کردن نخ رو ببینین و بافتتون رو ادامه بدین. خیلی خوب بچه ها، من از این قسمت شروع کردم کلی بافتم وصل کردم و الان رسیدم به این قسمت. این اینجایی بود که بچه ها ما شروع کردیم به اتصال این دوتا تیکه. الان بچه اینجا ببینین نخ سمت چپ و راستم رو من از مهرهای کناریش در وهله اول رد میکنم. به این شکل. اینجا یه دونه مهرم رو الان نگاه کنیم به چه شکله. الان این خونه تکمیل نشده، یعنی الان 2 تا خونه دیگه مونده، ولی من اینجا خونه یکی مونده به آخر رو که مهرش رو بندازم و تکمیل کنم به این صورت. یکو این خونه، الان این خونمون تکمیل شد. این خونم در ادامه بافت این خونه تکمیل میشه، ولی خب بچه تکمیل شدن تکمیل نیست، یه جورایی 4 تا مهرش صرفا کنار هم دیگه قرار گرفتن بدون اتصال نخ. همینجور که میبینین اینجا کاری که باید بکنیم اینه بچه ها، یک از سرای نختون رو بر فرض این رو بیاین یک دور کامل دور مهرها بزنین، از این و در انتها این دوباره رد کنین. به این شکل. و حالا بچه ها اینجا این 4 تا مهره با اتصال نخ به هم وصل شدن همینجور که میبینید. حالا اینجا اون یکی سر نخ رو از این مهره و این مهره رد کنیم، برسونینش روبروی این یکی سر نختون. به این صورت. حالا 2 سر نخ رو 2 تا دونه گره محکم بزنید. خیلی خوب بچه ها، من اینجا 2 تا دونه گره محکم زدم این گوشه. الان همین سر نخم رو میفرستم داخل همین مهره
بعد محکم میکشمش تا گره بره داخل این مهرمون و دیگه تو باف پیدا نباشه. حالا میتونید دو سر نخ رو بین کل باف رد کنین یا اینکه همینجا تق و تق ببرین اضافی نخ رو. و بچه ها اینم از تکمیل این آموزش. اگه بچه از این ویدیو لذت بردین لطفا ویدیو رو لایک کنین، کامنت بذارین تا ویدیو بیشتری دیده بشه، منم انرژی بیشتری بگیرم و واسهتون ویدیو بهتر و بیشتری بذارم. و اینکه اگه از آموزش این حرف لذت بردی بهت پیشنهاد میکنم پلیلیست حروف انگلیسی رو ببینین که تا حالا 4 تا حرف دیگه هم توش یاد دادم. و اینکه مرسی که تا آخر تماشا کردی. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.